پروردگارا با فضل و رحمتت موانع ظهور اون بزرگوار رو برطرف بفرما. پروردگارا با فضل و رحمتت توفیق و لیاقت و توان یاوری و سربازی اون جناب و توفیق تلاش در راهش و توفیق کسب رضایت اون حضرت رو به همه ما عنایت بفرما. در دو بخش به محضر شما مهمانان امیرالمومنین همه برادران و خواهران عرایضی رو ارائه میکنم و در شروع سخنم دو نکته درباره شب قدر عرض میکنم و ادامه اون بحث رو میگذارم برای فرصتهای آینده، از اون نظر که عده‌ای از برادران و خواهران متوقعن که درباره شب قدر مطلبی سخنی گفته بشود. نکته اول درباره شب قدر این است که شب قدر چشیدنی است، گفتنی نیست. اگر اشتهای شب قدر فهمیدن و لیلة القدر دانستن رو دارید، من به محضرتون عرض میکنم که شب قدر رو منبر نمیشه گفت، تو کتاب نمیشه نوشت، تو حوزه نمیشه گفت، تو دانشگاه نمیشه گفت. شب قدر چشیدنیه، باید مردش باشی، رو خودت کار کنی تا بچشی. پس تا دیر نشد از فرصت استفاده کن، خصوصا از فرصت جوانی، که اگر کسی از شما پرسید که چه خبر از شب قدر شما، چه خبر از شب قدر پارسالتون، چه خبر از شبای قدر قبل قبل هاتون، یه چیزی داشته باشی برای گفتن. چشیدنی گفتنی نیست. نکته دوم درباره شب قدر این است که شب قدر شب فهمه، اما نه این فهم معمولی. فهم معمولی رو که همه داریم، در این حالی که فهم معمولی رو داریم، یعنی درک معمولی رو همه داریم و میبینیم اتفاقی هم نمیفته آنچنانی، آدمای ثابتی هستیم، بله شؤوناتمون زیاد تفاوتی نمیکنه. البته متدینیم، مؤمنیم، به خدا و اهل بیت اعتقاد داریم، اما زیاد اتفاق خاصی نمیفته. این همه میگن شب قدر، به جان خودم که خیلی عجیبه بگم یه چیز برای شما، یه صلوات هدیه کنید به امیرالمومنین بعد عرض بکنم. یک شب طبق تعبیر قرآن، یک شب از 80 سال بهتره، یک شب از 80 سال بهتره. حالا شما حساب کنید 80 سال، همین الان یکی ضرب کنه به من بگه 80 سال چند روزه و چند شبه. خب مگه چیه شب قدر که یک شب از 80 سال بهتره؟ این شب مگه چی میشه؟ چی داره میگه قرآن؟ یعنی چی این حرفا؟ خب شب قدر شب فهمه، لذا بهترین پذیرایی که خداوند متعال در شب قدر از عزیزترین کس خودش کرد، یعنی از رسول الله خاتم، چون عزیزترین کس خداست، شما اگر یک کسی خیلی عزیزت باشه او رو مهمان کنی، بهترین پذیرایی رو از میکنی، اینطور نیست؟ بهترین پذیرایی رو، سفره عالی براش میذاری، بهت میگن چته، چه اینجوری میکنی، چه خبره، میگی عزیزترین کسم میخواد امشب بیاد مهمان من بشه. عزیزترین کس و بهترین و عالیترین پذیرایی، پذیرایی که خداوند در شب قدر از رسول الله اکرم کرد، پذیرایی بود بر مبنای فهم. اقرأ بسم ربک، بخوان بفهم. الرحمن علم القرآن، خلق الانسان، علمه البیان، همش صحبت فهم و درک.
من از این فهم و درک رد بشم، کدوم فهم و درک رو میگم؟ آیا افسانه است؟ آیا شعر سرایی؟ نه، همون فهمی که دکتر چمران داشت من اونو میگم. اون فهم که تو رو با تمام جامعه متفاوتت میکنه، اون فهمی که شهدا داشتن، اون فهمی که آیت الله بهاءالدینی داشت، اون فهم از من و شما دور نیست. اگر من و شما هم کمر همت ببینید، اونا یه چیزای دیگه میدونستن، من نمیدونم چی میدونستن، اونا یه چیزای دیگه میفهمیدن، اونا یه چیزای دیگه درک میکردن. شب قدر، شب فهمه، یعنی این فهم. پرانتز بسته تا ببینیم که کی خدا توفیق میده که من تو این رابطه برای شما حرف بزنم. اما شب امیرالمؤمنین میخوام نکاتی درباره امیرالمؤمنین عرض بکنم. اون چه که ما از امیرالمؤمنین میدانیم و درک کردیم تا کنون، اون چه که از علی ابن ابی طالب سلام الله علیه میفهمیم اینه که علی ابن ابی طالب، خواهش بکنم که همه برادران و خواهران دقت بفرمایید، میدانیم که علی ابن ابی طالب خیلی بزرگه، علی ابن ابی طالب خیلی با عظمته. اون چه که از علی میدانیم، میدانیم که علی ابن ابی طالب خیلی با شکوهه، علی ابن ابی طالب خیلی عجیبه. این همه عظمت، این همه بزرگی، این همه فضایل، اینا رو از کجا آورده؟ اینا مال چیه؟ چرا آدم انقدر بزرگ میشه؟ چرا انقدر آدم مجمع فضایل میشه؟ چه اتفاقی میفته؟ مال چیه؟ اسرار عظمت و شکوه امیرالمؤمنین چیه؟ ما میتونیم بفهمیم؟ بله، بسیاری شما میتونیم بفهمیم. ما عقل داریم، ما فهم داریم، ما شعور داریم، ما درک داریم، ما عرض کنم حضور شما که مغز داریم، ما اندیشه داریم. در یک کتابی من خوندم که نوشته بود تا حالا در مغز انسان در حدود 17 میلیون رابطه الکتریکی کشف شده تا حالا. خب این مال مغز من و شماست. خیلی چیز رو ما میتونیم بفهمیم. ما تمام علل عظمت و شکوه و بزرگی علی رو همشو نمیتونیم بفهمیم، اما خیلیشو میتونیم بفهمیم. این چیه؟ کدوم فضیلت ها؟ من یه قدری میخوام از چرایی های این فضیلت ها صحبت بکنم، چون خیلی مهمه، چون امام ماست. امام یعنی من یعتم به. امام یعنی کسی که تو باید به او اقتدا بکنی. امام یعنی کسی که تو باید از او چیز یاد بگیری. امام یعنی کسی که تو باید هندسه زندگیت از او یاد بگیری. خب اگه ما نفهمیم اسرار علی ابن ابی طالب رو، بله، کلیدهای شخصیت او رو، او چطور میتونه امام باشه، امام ما باشه؟ حتما ما میفهمیم، حتما میتونیم درک بکنیم. امام یعنی هندسه شما، هندسه عقل شما، هندسه جان شما، هندسه وجود شما و فرمولها و سبک زندگی شما. من یعتم به. خب کدوم فضیلت ها؟ یه قدری از این فضیلت ها من به محضر عزیزانم عرض بکنم، دلتون نورانی بشه. اولا که اون عالم بزرگ سنی خطیب خوارزمی نقل میکنه، اگه میخوای بفهمی خطیب خوارزمی کیه، برو پیش مفتیای الازهر مصر، از اونا بپرس خطیب خوارزمی کی بود، نه از یک سنی عوام بی سواد. او که نمیدونه خطیب خوارزمی کی بوده، کمان که یک شیعه عوام، او که نمیدونه شیخ طوسی کی بوده، از یک عالم باید بپرسی، او که نمیدونه خواجه نصیر چی بوده. سنی عوام نمیدونه خطیب خوارزمی چی بوده. خطیب خوارزمی در کتاب خودش نقل کرده از پیغمبر اکرم، فرمود اگر تمام دریاها مرکب بشه و تمام درختها قلم بشه، تمام دریاها مرکب و تمام درختها قلم و آسمان و زمین لوح بشوند، آسمان و زمین همه کاغذ بشه با این وسعت، و جن و انس و فرشتگان از ازل تا ابد
همه دست به قلم بگیرن و بخواهن فضایل علی، زیبایی های علی، خوبی های علی، کرامت های علی رو بنویسن، عاجزند، نمیتونن بنویسن، عددشون تمام میشه، مرکبشون تمام میشه، کاغذهاشون تمام میشه، همه چیشون تمام میشه، اما فضایل علی باقی خواهد ماند. ما چی میخوایم از فضیلت علی بگیم؟ اون عالم سنی میگوید که شنیدید عده‌ای به علی میگن خدا؟ لو ان المرتضى ابدا محله، اگر علی آنچنان که هست تجلی کنه، لخر الناس ترن سجت الله، همه برای علی سجده میکنن. لذا پیغمبر فرمود من یک سری چیزها رو میترسم درباره علی بگم، میترسم جامعه نکشه، گرفتار بشه، گرفتار همونی که نصرانیت شد، میترسم جامعه دچار شرک بشه. من به برادرانم عرض کردم، در بعضی جلسات عرض کردم، من عرض کردم که بنده که یه طلبه روسیاهیم، بنده در باره آقای قاضی، قاضی بزرگ عرض میکنم، آیت الله میرزالقای قاضی که یکی از شاگردان علی است، فقط یکیه، بنده طلبه روسیاه در باره آقای قاضی یه چیزایی میدونم، جرأت ندارم رو منبر بگم، نمیگم، شاید حتی خلاف شرع باشه، چون کشش نیست، مگه آسون گفتنش. درباره ملا حسین قلی همدانی رضوان الله علیه، اینا شاگردان امیرالمومنینن، چیزایی عنوان شده که انسان جرأت نمیکنه، علما نمیگن. درباره امیرالمومنین چی فرمود؟ علی آنچنان که هست اگه تجلی کنه تمام بشر بهش سجده میکنه. بعد میگه میدونید بزرگی که از بزرگی های امیرالمومنین چیه؟ یکی از بزرگی های علی اینه، کفافی فضل مولانا علی، در بزرگی علی یکی اینه که ادعی فکر کردن و خداست. آدم اگر آدم عرض شود حضور شما که کذایی باشه، چیزی نداشته باشه برای ارائه، که مردم شک نمی کنن که نکنه او خدا باشه. انقدر فضیلت بروز داد، انقدر عظمت از او تجلی کرد، انقدر خوبی ها بروز کرد، و از شیعیان او همینطور، از شیعیان او هم همینطور، از شاگردان او هم همینطور. بله، انقدر فضیلت از علی بروز کرد، عده‌ای شک کردن، گفتن نکنه او خدا باشه. حالا میگم علی مگه چیکار کرد که اینجوری شد؟ اونا مهمه، ما هم یاد بگیریم. در یک روایت دیگر آمده، یه سری فضایل رو جمع کردم امشب بخونم براتون، که در مجلسی که فضایل علی گفته میشه، مثل مجلس امشب، مثل مهدیه، مثل جاهای دیگه، در مجلسی که صحبت علی به میان میآید، فضایل علی گفته میشه، خوبی های علی گفته میشه، برجستگی های علی گفته میشه، عظمت علی گفته میشه، جمال علی گفته میشه و جلال علی گفته میشه، عده ای از فرشتگان در اون جلسه حضور پیدا میکنن و بعد از اتمام جلسه برمیگردن سر جای اولشون با یک عطر جدید، با یک بوی خوش جدید. فرشتگان دیگر از اونا میپرسن که شما کجا بودید؟ این عطر خوش رو از کجا آوردید؟ میگن ما در مجلسی بودیم که فضایل علی در اون مجلس گفته میشد. این عطر مال اونه. هم شما امشب معطر میشی، هم فرشتگان. شما خبر دارید؟ تنزل الملائکه و روح فیها، عده‌ای از فرشتگان امشب نازل میشن. یه عده کارایی دارن، یه عده چیزایی رو امضا میکنن، یه عده چیزایی رو میبرن خدمت امام زمان، ولی یه چیزی دیگه هم هست، عده‌ای از فرشتگان میان به محضر شیعیان علی امشب فیض میبرن. عده‌ای از شیعیان، اون جوان پاکی که تو کرج داره زندگی میکنه، فرشته ها پیشش میان. امشب اکثر مشتریامون جوانن، فرشته ها میان پیشش. چی فکر کردی؟ اون جوان عزیزی که چشم برزخی پیدا کرده، به تأیید علمای موثق، فرشته ها میان پیش اینا. فرشته ها در مقابل این افراد کم میارن. شب قدر یه همچی چیزایی هم هست. بازم فضیلت علی، عمار یاسر میگه
که از اصحاب عظیم الشأن امیرالمؤمنین، میگه به همراه علی ابن ابی طالب در یکی از سفرها بودیم، رسیدیم به یه بیابانی، دیدیم در این بیابان بی سر و ته مملو از مورچه های بیشماره که این بیابان بی سر و ته رو سیاه کردن، مثل سیل موج میخورن این مورچه ها. عمار میگه من تا اینا رو دیدم گفتم جل محسیه، چه بزرگ است این خدایی که تعداد این مورچه ها رو میدونه، چه بزرگ است این خدا، کی میتونه تعداد اینا رو بشماره؟ جل محسی، چه بزرگ است خدایی که اینا رو میدونه. امیرالمؤمنین فرمود عمار لا تقل ذلک، این حرف رو نزن، بلکه بگو جل باریه، چه خدای بزرگی است که اینا رو خلق کرده. گفتم یا علی یعنی چی؟ مگه کسی هم در بین بندگان هست که تعداد اینها رو بداند؟ گفت نعم یا عمار، بله در بین بندگان خدا کسی هست که تعداد اینها رو میداند و همچنین عجب میداند چقدر از اینها نرن و چقدر ماده، مذکر و مؤنثشون رو هم میشناسه، علاوه بر این که تعدادشون رو میشناسه. من مردی رو میشناسم که اینها رو میدونه. عمار میگه من از علی سوال کردم من ذالک الرجل یا مولای، کیه اون مرد که اینا رو میدونه؟ فرمود عمار سوره یاسین رو خوندی؟ فلان آیه رو خوندی؟ گفتم یا علی کدوم آیه؟ گفت این آیه که فرمود و کل شیئن، و کل شیئن، دقت کنید، کل شیئن احسیناه فی امام مبین، ما همه چیز رو در امام مبین قرار دادیم و حساب کردیم. انا عمار انا ذالک الامام المبین، اون امام مبین من هستم عمار، آن امام مبینی که همه چیز عالم تو وجود ثبته، منم عمار. خب چرا علی این رو میگه؟ آیا میخواد از خودش تعریف بکنه؟ نه، میخواد افراد رو به سمت هدایت ببره، میخواد به افراد بگه نگین فیروزه رو با خرمهره اشتباه نگیرید، نگین فیروزه اصلی رو با خرمهره اشتباه نگیرید، انل امام المبین، امام مبین منم، جای دیگه نرید، اشتباه نرید، این امکانات رو خدا به من داد. عمر یک روزی، آخرین فضیلت رو بگم بعد برم توی چرایی ها، عمر یک روزی به علی گفت یا علی پروردگارا اون چه که شایسته عمر و یارانشه، ما نمیخوایم بد بهش بگیم، من حواسم هست، خدایا در این شب 21 اون چه که شایسته عمر و یارانشه سه برابر بهشون عطا بفرما. پروردگارا اون چه که شایسته علی و یاران علیست 10 برابر بهشون عطا بفرما. خلبان ما گفته بودن که یه پل تدارکاتیه، حساسه، اگر بتونیم اون پلو بزنید بعثیا فلج میشن. بچه های جبهه و جنگ یادش بخیر، جانبازا یادش بخیر، ترکش خورته ها یادش بخیر، بچه هایی که قطع نخا شدید یاد اون روزا بخیر، بچه هایی که 30 سال افتادید تو آسایشگاه ها یادش بخیر، خانواده های شهدا یاد بچه هاتون بخیر، درد کشیده ها یادش بخیر. گفتن یه پل تدارکاتی و اسیاست، بیچارمون کردن، میخوایم این پلو بزنیم، پدافندش هم خیلی قویه، موشکای عجیب غریب دارن، محال هواپیما بتونه بره اون پلو بزنه، کی میتونه بزنه؟ یکی از خلبانای افتخار ما، خلبان شیعه علی، خلبان پرورش یافته شب 21، خلبانی که قرآن به سر کرده بود بارها، گفت من میرم میزنم با یه هواپیمای F4 اسقاطی
که خودشون تو اصفهان یا کجا درستش کردن، چون تحریم بودیم، هیچی نمیدادن به ما، واشر نمیدادن، فلان پیچ رو نمیدادن، فلان فلز رو نمیدادن، میگفتن بمیرید شما، ما میخوایم بمیرن ملت ایران، ولی نتونستن. خلبان ما گفت من میزنم، رفت بالای پل، به اون یکی خلبان گفت تو مشغولشون کن من میرم میزنم، رفت بالای پل، کاملا اومد پایین که پلو بزنه، دید یه ماشین شخصی که زن و بچه تو ماشینم داره از روی پل رد میشه، باز اوج گرفت. گفتن چرا نزدی مرد حسابی؟ میزدی، میکشنت، میزدنت، هواپیما تو منفجر میکنن. گفت اون زن و بچه که گناهی ندارن من اونا رو بزنم، نزد. اینا افتخار حلال زاده ها هستن، اینا افتخار این ملتن، اینا افتخار اهل بیتن، اینا افتخار جامعه ما هستن. نزد، رفت بالا، بد اومد زد. جوان روزدار ما رو بستن به رگبار، به اسم اسلام، به اسم رسول الله. زن روزدار متدین محجبه گرفتار رو بستن به رگبار، رفتن بالا سرش، گفتن ببینیم مرد یا زنده است. دیدن خانم داره تکون میخوره، داره به جون کندن افتاده. 4 تیر دیگه هم بهش زدن، به اسم اسلام، به اسم رسول الله، به اسم به اسم خلفای رسول الله. حیرت اندر حیرت آمد زین قصص، به اسم شرک، به اسم مبارزه با شرک. جوان روزدار ما رو تیک تیکش کردن. چرا؟ برای مبارزه با شرک. او چه شرکی داشت؟ این خلبان ما این کار رو میکنه، این آقا این کار رو میکنه. مواظب باشید به جای عقیق فیروزه خرمهره بهتون غالب نکنن. جوانایی که روزگار در پیش دارید، تشخیص بدید خرمهره با نگین فیروزه رو. عمر به علی گفت یا علی خیلی آدم خوبی هستی، فقط یه اشکال داری. ببینیم چه اشکالی گرفته با آقای ما. آقای ما اشکالی نداره، بفرمایید. گفت یا علی اشکال کارت اینه، هر سوالی ازت میکنن زود جواب میدی. مرد حسابی خود فکر کن، آروم بگیر بعد جواب بده. گفت عمر انگشتای این دست چند تاست؟ گفت 5. گفت مرد حسابی فکر کن، تأمل کن، آدم که به این سرعت جواب سوال نمیده که، مؤمن جان. گفت یا علی این که دیگه چیز روشنیه، انگشتان دست رو همه میدونن 5. فرمود عمر تمام حقایق عالم و مسائل و مشکلات عالم برای من مثل تعداد انگشتان دست توست از نظر دانایی. این فضایل علی. تا کجا بگیم؟ تا کی بگیم؟ همین کافیه. گوشی که فضایل علی رو میشنوه گناهانش بخشیده میشه، عجب. زبانی که فضایل علی رو میگه گناهانش بخشیده میشه. چشمی که فضایل علی رو میخونه فضایلش گناهانش بخشیده میشه. دستی که فضایل علی رو مینویسه گناهان دستش بخشیده میشه. اینا امتیاز. چرا خدا اینقدر به علی امتیاز داد؟ این چرا مهمه؟ اینو بگم و صحبتم تمام. یه صلوات هدیه کنید به امیرالمومنین. چرا علی اینقدر بزرگه؟ چرا علی اینقدر با عظمته؟ علی این همه بزرگی را کجا آورده؟ ما این علل و اسرار بزرگی علی رو از کجا بریم بفهمیم؟ میتونیم بفهمیم؟ عرض کردم بله، بخش عظیمش میتونیم بفهمیم. برادران و خواهران، بزرگی و عظمت علی مال طرز نگرششه، این یک. و شیطان اولین جایی که میاد ماها رو میخواد زایه بکنه، میاد طرز نگرش ما رو خراب میکنه. وقتی میگه گناه، میگه ای بابا این حرفا چیه؟ یعنی طرز نگرشش دستکاری شده. میگه آقا فلان مطلب خلاف شرعه، میگه ای بابا میبرن میخورن شما کجای کاری؟ اینجوری جوابت میکنه، ساکتت میکنه. تو جمع تو ادارت روزه میگیری تو رو مسخره میکنن، این حرفا چی آقا؟
نمیدونه که شیطان او رو شخم زده. فلان کار فلانه، خلاف تفکر اهل بیت، آلوده نکن زندگی خودت رو، آلوده نکن زن بچه تو. بگه ای بابا این حرفا چه، شما طلبها دلتون خوشه؟ پس چرا خودتون اینجوری هستید؟ اینم میگن، این یکی رو ولی راست میگن. چرا خود طلبها، چرا خود شما اینجوری هستید؟ شما که میگید علی، شما میگید زهد، شما میگید خدا، شما میگید پیغمبر، شما میگید دامن علی به دنیا آلوده نشود، طلبه ها روحانیه، بس شما چرا خودتون اینجوری هستید؟ چرا شما اینجوری هستید؟ جوابش اینه که بله حرف شما درسته، ولی هممون که اینجوری نیستیم. طرف حساب شما اولیای الهی هستن، طرف حساب شما جوونا علمای ربانی هن، نه طلبه روسیای مثل من. بله منو بگرد، هزار خطا و گناه میتونی در من پیدا بکنی. طرف حساب شما عالم ربانیه، طرف حساب شما رهبر فرزانه فرهیخته دانشمند زاهد که پوتین رئیس جمهور روسیه وقتی که اومد او رو دید گفت من نور مسیح رو در چهره او دیدم. خوشترم باشد که وصف دلبران گفته آید در حدیث دیگران. طرف حساب شما آیت الله العظمى بهجته، طرف حساب شما امامه، اونا زاهد نبودن. طرف حساب شما آقای غازیه، او دامنش آلوده بود به دنیا. طرف حساب شما آیت الله بهاءالدینیه، آیت الله بروجردیه که دانشمند پزشک فرانسوی مسیحی جنازه مرده ایشون رو دید. خبر دارید که مسلمان شد؟ جنازه مرده ایشون رو دید مسلمان شد. طرف حساب شما اونا هستن، نه ما طلبه ها، طلبه های مثل من که تو دل میزنیم. که شما بگی آقا حرفات که اینه، بس عمل چرا اونجوریه؟ یعنی چی؟ علمای ربانی که امام صادق فرمود در عصر فتنه، در عصر غیبت، برادران و خواهران وقتی که به امام معصوم دسترسی ندارید برید سراغ عالم ربانی، که عالم ربانی یک آیتم هایی داره، یک شاخصه ها و یک تمایزاتی داره، با بقیه روحانی ها خیلی فرق داره. عالم ربانی. خب پس اولین عظمت علی و بزرگی علی، این همه شکوه و فضیلت علی مال طرز نگرششه. طرز نگرش علی به جامعه، طرز نگرش علی به خدا، طرز نگرش علی به زنان و مردان جامعه، طرز نگرش علی به نظام هستی. اجازه بدید چیز براتون بخونم. مدعی نیستم شما این رو نشنیدید، اما تصور میکنم کمتر شنیده باشید. علی رو نگاه کنید، چرا علی انقدر بزرگه؟ نامه 25 نهج البلاغه، یک کسی رو فرستاده بودن بره مالیات و عرض کنم حضور شما که زکات بیاره. یه عده حیوانات بود، نماینده علی رفت حیوانات بیاره، گوسفند بود و شتر بود و چه میدونم اینجور چیزا بود. امیرالمومنین یه نامه نوشت با اون کسی که میخواست بره اون حیوانات. شما رو به خدا جان من و جان شما، شب 21 اینو گوش کنید همه برادران و خواهران، که علی رو بشناسید. اگه بشناسید گمراه نمیشید، کسی نمیتونه سرتون رو کلا بذاره، کم نمیارید. این کم آوردن ها، بارها رفقا میگه حاج آقا کم آوردم، ای وای. خب آدم حق داره کم بیاره، بعضی یه کارایی میکنه آدم کم میاره واقعا. باید رو بیاریم به اهل بیت که کم نیاریم. نامه نوشت امیرالمومنین به اون کسی که قرار بره این زکات رو بیاره. جان من گوش کنید، فرمود وقتی حیوانات که مال بیت الماله، این گوسفندا و شترها و بچه شترها، داری اینا رو بیاری، یک چوپانی به همراهشون بفرست که مهربان باشه، چوپان بد اخلاقی نباشه، حیوانات رو اذیت کنه. یعنی به عقل فلک میرسه؟ چوپانی رو همراه این حیوانات بفرست که به این حیوانات سخت نگیره، چوپانی رو همراه حیوانات بفرست، حیوانات رو تونتون نیاره که حیوانات اذیت بشن، پاشون زخمی بشه. ولا توکل بها الا ناسهن شفیقا، چوپان دلسوز باشه. بعد اینطور دستور داد، فرمود وقتی داری این حیوانات رو میاری که مال بیت الماله، این حیواناتی که بچه دارن حیوان رو از بچه هاشون جدا نکن و شیر حیوانات رو هی ندوش که بچه هاشون بدون شیر بمانند.
همه عقل داریم، فهم داریم، من و شما درک داریم، اینا رو بسپار به فهم و عقل و درکت، بعد میفهمی چرا علی بزرگه، چرا علی عظمت داره، چرا علی رو جبرئیل میگه اگه جوان مردی تو عالم هست لا فتا الا علی و السلام. بعد گفت فلانی، نامه نوشت به اون مأمورش، فلانی در سوار شدن به حیوانات عدالت رو رفتار کن، مبادا به حیوان خسته سوار بشی. وقتی حیوان خسته میشه پیاده شو ازش، مراعات حالش رو بکن. عجب عجب. بعد سفارش فرمود فلانی وقتی که داری حیوانات رو میاری در مسیر بیار که چشمه باشه، نکنه حیوانات تشنشون بشه، تشنگی بکشن، تو مسیر بهشون آب بده، و وقتی که دارن آب میخورن آروم باشون برخورد کن که آروم آروم آب بخورن، نکنه با عجله اونها رو بیاری که سیراب نشده راه رو طی بکنن. سفارش بعدی فرمود از جای اینا عمل کرده علیه، خود علی اینجوری بوده روشش منشش عمل کردش، فرمود حیوانات رو از جادهی بیار که دو طرفش علفزار باشه، از جادهی بیار که بی آب و علف نباشه، از جادهی بیار که چشمه باشه، گاهی حیوانات رو اجازه بده استراحت بکنن، چون طفلی ها راه اومدن خسته شدن، بذاری کمی وایسن. و یه مسئولی که میگفت بچه حزب‌اللهی هم، گفتم مؤمن جان چرا فلان کس تو دفترت اومد؟ چرا جواب سلامشو ندادی؟ ای شورای شهر، چرا جواب سلامشو ندادی؟ عیبش چی بود؟ پول نداشت؟ کت شلوار 500 هزار تومانی تنش نبود؟ موبایل قیمتی دستش نبود؟ تو که میگفتی من حزب‌اللهی‌ام، تو که عهد بسته بودی با خانواده‌های شهدا، تو سر پدران شهدا رو کلا گذاشتی؟ علی با حیوان اینجوری میکرد، تو با شیعیان علی اینجوری میکنی؟ ای برادر عزیز، اینا دور نیستن به ما، دوستان خود ما هستن. من الان دارم میگم آدمای آسمونه نمیگم، ما همین رفقای خودمونن، عزیزان خودمونن، برادرانمونن، خواهرانمونن، پسر عمه شماست، پسر خاله آقاست، پسر دایی منه، فلان کس منه، همینان که عهد بستن، نمیدونم چرا اینجوری، اونها رو ایه مسیری بیار که الفزار باشه تو جاده. عجب، بذار استراحت کنن حیوانات یک کم. عجب. خب این همه سرنخه دارم به شما میدم، طرز نگرش علی و نگاه علی، اینا علی رو بزرگ کرد، علی اینجوری بوده. این یه نمونه. تو یه بیان دیگه امیرالمومنین فرمود، قسم خورد، اینو بگم صحبتم تمام، فرمود والله قسم لو اعطیت الاقالیم السبعه، والله قسم، حالا من اقالیم سبعه رو اینجور ترجمه میکنم، والله قسم اگر زمین و آسمان و هر چه که در زمین و آسمانه به من بدن، والله قسم اگر به من بدن هر چه در زمین و آسمانه، به ما تحت افلاک ها، و به من بگن چند میلیون میشه، چند میلیارد میشه، چند تریلیون دلار میشه، من نمیدونم، عقلم نمیکشه، یا علی اینا رو بهت میدیم، یه کار برام بکن، یه کار، این همه چیز بهت میدیم، رشوه یا به قول امروزی ها هدیه بهت میدیم، یه کار برام بکن یا علی، چه کار کنم؟ بفرمایید، زمین و آسمان رو بهت میدیم، تمام شهرها رو میدیم بهت، کشورها رو هم بهت میدیم، یه کار بکن. یه مورچه ای اون ور خیابون داره میره، یه کاهی رو به دوش گرفته. برادران و خواهران دقت کنید، یا علی برو به زور، این همه چیز بهت میدیم، این کاهو از دوش این مورچه وردار. فرمود والله من این کار رو نمی کنم، چون من از ظلم میترسم، من نمیخوام دامنم به ظلم آلوده بشه، من نمیخوام پیش خدا روسیاه بشم، من نمیخوام در روز محشر وزر و وبال ظلم به دوش من باشه. طرف برای 5000 تومان چه کارا میکنه؟ برای 5000 تومان که 5000 تومان که کارها میکنه، برای 5 میلیون تومان که شاهکار میکنه، برای 5 میلیون کارستون میکنه. شیعه علی
کجا شیعه علیه؟ خالی بند، گزافگو، دروغگو، چه ربطی به علی داری؟ لااقل بدونیم علی اینجوری بوده. اگه اهل عملش هم نیستیم، لااقل بدونیم خط اینجوری، علی اینجوری بوده. فرمود والله من این کار رو نمی کنم، من همچه عملی رو مرتکب، من دوست ندارم نامه عملم به ظلم آلوده بشه، من دوست ندارم نامه عملم خطوط سیاه درش نوشته بشه. علی مقتدر میگه من میترسم از خدا، امام ماست، من و شما چقدر خدا میترسیم، مسئولین ما چقدر خدا میترسن، ادارات ما چقدر خدا میترسن، خیابونای ما چقدر خدا میترسن، کسبه ما چقدر خدا میترسن، دیگران و دیگران چقدر امام اینجوری بوده، او میگه من خدا میترسم، والله نمیتونم، جرأت ندارم این کارو بکنم که یه کاهو از دهن یه مورچه به زور در بیارم، تریلیون تریلیون دلار به من بدید، والله من میترسم، نمیکنم این کار. علی کجا ما کجا؟ اینم بسپار به عقلت. عرایزم تمام. السلام علیک یا امیر المؤمنین، السلام علیک یا حجت الله. شب آخر عمر آغاست، شب آخر عمر آغاست. دوستان به من گفتن که 10 تا 12 دعای جوشن کبیر، 12 تا یه رو به 1 الی 1 عزاداری، 1 تا 2 سخنرانی و احیا. ببین من حواسم هست، بله حواسم هست، انشالله رأس 2 2.5-6 دقیقه تمام بکنم که شما تو خونم به کاراتون برسید. السلام علیک یا امیر المؤمنین، السلام علیک یا حجت الله. چه برخوردی با مرگ داره علی، به کسی بگی مرگ زهره ترک میشه، علی میگه والله معنوسم به مرگ، من نمیترسم از مرگ. دوستان علی هم همینجوری هم. دیدی بعضی تا مرگ میگه سرطان تمومه، بیچاره میشه. ببینید برخورد علی و حضرت زهرا رو با مرگ ببینید چقدر عجیب غریبه. شب آخر عمر آغاست، در تاریخ نوشتن در اوج سستی و ضعف آقا نشسته، حسین اونقدر گریه کرد که چشم مبارک سرخ شد. حسین، حضرت مجتبی در یک سمت نشسته بود، این عبارت تاریخ دارم براتون میخونم، جالبه، یک دست علی در دست حسین و یک دست علی در دست حسن مجتبی. عمر بنی هاشم، بنی هاشم هم هست، عرض ادب میکنه، مؤدب میاد میشینه، مؤدب به حسن مجتبی نگاه میکنه، مؤدب به حسین عرض ادب میکنه. زینب کبرا هم میاد و میره، ام کلثوم هم میاد و میره. در تاریخ نوشتن که حزن و اندوه حسین فراوان بود، علی ابن ابی طالب گاهی دست میکشید به چشم و به دل حسین که تسکین بده به حسین ابن علی، که حسین جان تو چیزهایی در پیش داری، تو باید خط اهل بیت رو مشخص کنی از خط دروغگویان، تو باید صبرت خیلی زیاد باشه حسین، حسن مجتبی همینطور، حسن جان تو باید خودت رو قربانی کنی که جامعه از جهل بیاد بیرون. بعد فرمود استودعکم الله، فرزندانم عزیزانم همه شما رو به خدا می سپارم. و یکی از خبرهای تاریخ اینه که آقا این روزها نمازشو نشسته میخوند، نمازشو نشسته خواند. اون قبل از جان دادن آیه، آخرین آیه‌ای که تلاوت کرد این آیه بود، ان الله مع الذين اتقوا،
خدا با متقیان است. تقوا یعنی جلو خودتو بگیری تا جایی که میتونی. خدا با توست و هم محسنون و اونایی که اهل احسانن. سلامت غم های من جان آمد بر لب های من. به سر آمد غم های من جان آمد بر لب های من. بگذارید از جا برخیزم. آقا شما شمشیر خوردی نمیتونی از جات بلند شی، برای چی میخوای بلند شی؟ بگذارید از جا برخیزم. آقا شما حالتون خوب نیست، خون رفته ازتون، چرا میخواید بلند شید؟ چرا؟ چه خبر شده؟ چرا؟ ز در آمد زهرای من، ز در آمد زهرا. بذار بلند شم به احترام زهرا. خونین شده پا تا سرم همراه یارم میرم، همراه یارم میرم. به کنار من بنشسته، آمده با پهلوی بشکسته، ز خجالت من میمیرم که سرم با معجر بسته. خون ریزد از چشم ترم بر روی دامانش سرم، بر روی دامانش سرم. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم و لعن اعداهم اجمعین. نمیتونم بگیرم دستم. استغفر الله الذی لا اله الا هو الحي القيوم ذو
الجلال والإكرام وأتوب إليك أستغفر الله جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي ومن جميع ذنوبي وخطيئاتي وسيئاتي ومن جميع اعمالی و نیاتی. یعنی چی؟ یعنی شب 21 برای همه خوبی هام هم استغفار میکنم، برای همه خوبی هام، برای همه بدی هام، برای گناهانی که یادم رفت، برای گناهانی که یادم نرفت، برای گناهانی که عمدن مرتکب شدم، نداری من اینجور گناه ها، برای گناهانی که عمدن مرتکب شدم، برای گناهانی که عمدن مرتکب نشدم، برای همش استغفار میکنم. الهی الله، آخ جان، همه بگن الهی الله. حالا کتاب خدا رو، کتاب خدا رو مقابل چهرتون باز کنید. خدا انشالله همه تون رو سفید کنه، انشالله به این چهره ها غبار ذلت نشینه هیچ وقت، در دنیا در آخرت. شب اول قبر رو پل صراط بیچارگی بین چهره ها نیاد انشالله. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. استغفر الله رب و اتوب الی. اللهم انی اسالک بکتاب کلمنزل و ما فی و فی اسم کل اکبر و اسماء کل حسنا و ما یخاف و یرجا أن تجعلني من أتقائك من النار. أن تجعلني من أتقائك من النار یعنی چی؟ من از جهنم نجات بده، یعنی منو از بدبخت شدن، منو از شقاوت من شدن، منو از بیچاره شدن برای همیشه نجات بده به احترام علی. أنت جعلني من أتقائك من النار. اینجا جایی که نوشتن حاجتتون رو بطلبید. من از بعضی از بزرگان یاد گرفتم که فرمودن اینجا سکوت کنید، بذار مردم عوائجشون رو چند لحظه بخوان. منم سکوت میکنم، هرگز حاجتشو بخواد انشالله بی جواب نمیمونه.
انشالله مؤثر خواهد بود. کتاب عزیز خدا رو برای سرتون قرار بدید. انشالله همه تون سرفراز و سرفراز بوده باشید، زن بچهاتون سرفراز بجن، نسل و ترک و تبارتون سرفراز بجن، انشالله همه جوانا سرفراز بجن، انشالله اونایی که امشب به ما گفتن التماس دعا سرفراز بجن، انشالله هیچ موقع زای نجیم تو دنیا. اللهم به حق هذا القرآن و به حق من ارسلته به و به حق کل مؤمن مدحته فی و به حق که علیهم فلا احد اعرف به حق بکمک. از اون قسمایی که زمین و زمان و زیر و زبر میکنه این قسم اول، اگه اجازه نمیدادن من جرأت ندارم همچه قسمی اصلا روم نمیشه، اما قسمی است که همه مؤمنین و اولیاء این قسمو عنوان میکنن. شب 19 و 21 و 23 بکن یا الله، وای وای وای. میگن انقدر آدم درب و داغونیه در روز قیامت ها، فرشته ها راهیش میکنن به سمت جهنم، میگن اصلا نمیشه کاری کرد برات، صحنه محشر درب و داغونی، خیلی اوزاد غروقاتیه، را میفته به سمت جهنم تسلیم میشه، اما یه ها بر میگرده پشت سرش رو یه نگاه میکنه، میگن چیه؟ انگار خدا به فرشته ها میگه ازش بپرسید برا چی برگشت نگاه میکنه، ازش میپرسن میگه والا پیش خودم فکر میکردم خدا ممکنه منو ببخشه، میبخشنش. الهی به محمد به محمد محمد به محمد به محمد الهی به علی جانم علی
ممنون رسول اللهیم که علی رو به ما معرفی کرد. حرف قشنگی ها. یا رسول الله ممنونیم شب 21 از شما که علی رو به ما معرفی کردیم، که دست ما رو به دست علی گذاشتیم. پروردگارا به احترام امیرالمومنین قرآن، ما و خانواده هامونو، زن و بچه هامونو، فرزندانمونو، والدینمونو، عزیزانمونو، عزیزان این جمع، همه رو همیشه از انوار ولایت علی در دنیا، در آینده زندگی، در برزخ، در قیامت بهره کامل عنایت بفرما. الهی به فاطمه آخ مادر، پروردگارم گناهانیه که منو زمینگیرم کرده نمیذاره حرکت کنم. به احترام مادر امام زمان مهدی، امشب اون گناهانو بر من ببخش. الهی بالحسن حسن تجلی حلم خدا. خدایا گناهان طبق روایات اثر میکنه تو روح و روان آدم. اگه گناه بخشیده بشه اثرش هم باید بخشیده بشه. باید این خرابی های درونم تلافی بشه، زخم های روحم خوب بشه. اینا باید خوب شه، خوب نشه که کار پیش نمیره. پروردگارا به احترام امام حسن، به احترام قرآن، اینا همه رو براما جبران بفرما. الهی الهی حسین نالجیب دید هر چی انگشته رو میگشه در نمیاد، در نمیاد انگشتر. بیش قدش میگو وجب انگشتر قیمتی تو دستش، چه کار کنم؟ شاید کسی دیگه بیاد بگیره. استدلالشون این بوده، وای وای دیدن یه خنجر کوچیک رو در آورده، وای وای آدم باورش نمیشه. بله بله داره انگشت آقامونو میبره. الهی به احترام حسین عاقبت هممونو ختم به خیر بفرما. الهی بنی ابن الحسین، بنی ابن الحسین، بنی ابن الحسین، بنی ابن الحسین.
بعلي ابن الحسين بعلي ابن الحسين بعلي ابن الحسين. من یه کارایی کردم، گناهانی کردم، نمیذاره دعام مستجاب شه. به احترام امام سجاد خدایا، به احترام قرآن اون گناهان رو بر من ببخش و بیامرز. الهی به محمد ابن علی، به محمد ابن علی، به محمد ابن علی، به محمد ابن علی، به محمد ابن علی. همه زمزمه کنن، زار بزنن. به محمد ابن علی، خدایا گناهانی که نکبت و بیچارگی واردات زندگی آدم میکنه، اون گناهان منو بدجوری گیر میندازه گاهی، خدای اون گناهان اونا رو به احترام امام باقر بر من ببخش. الهی به جعفر ابن محمد، قدر لحظه ها رو بدونید، خدا میدونه، به جعفر ابن محمد. وای وای جعفر، به جعفر ابن محمد. گناهانی که دائم اعصاب آدم رو خورد میکنه، دائم زندگی رو تلخ میکنه، باعث میشه آدم در نهایت درد بی درمون بگیره، اینا روایته. به احترام امام صادق اون گناهان رو من برای خودم ذخیره کردم، خدایا اونا رو، هر کس از جور گناها داره آمین بگه، نداره هم برای من آمین بگه به خدا، منم امشب حقی دارم برام دعا کنی. اگه خودت اینجور گناه ها نداری، برای من لااقل آمین بگو. اون گناهان رو من تون زندگیم ذخیره کردم، گرفتارم از دستش. به احترام امام صادق اونا رو ببخش و بیام و الهی به موسی بن جعفر، به موسی بن جعفر، به موسی بن جعفر، خدایا گناهانی دارم، گناهانی دارم، هر کسی هم که مثل منه، نه شما، گناهانی دارم که خاصیت اون گناه اینه که با آدم درد بیدرمون میده، آدم نمیدونه کجا داره میخوره، اونا رو به احترام امام کاظم ببخش و بیامرز. الهی به علی ابن موسی، گناهانی، گناهانی مرتکب شدم یا امام رضا، که اون گناهان هی نعمتها رو ازم میگیره، هی میگیره، خاصیتش اینه. گناهانی که تو غیر نعمه، گناهانی که نعمتها رو ازم میگیره،
این گناه داره منو بیچارم میکنه، برمیگردم میگم میخوام برم جلو اما نمیتونم، ای زمین میخورم، مال روز بدی دارم، مال این گناهانه. پروردگارا به احترام امام رضا اون گناهانو ببخش. الهی به محمد ابن علی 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 به محمد ابن علی. گناهانی مرتکب شدم، شب شب اقراره، گناهانی مرتکب شدم که اون گناهان باعث میشه تیر غیبی با آدم بخوره، آدم چوب بخوره. پروردگارا به احترام امام جواد اونا رو برام جبران بفرما. الهی به علی ابن محمد گناهانی که اعمالی که مرتکب شدم انگیزه ها رو ازم میگیره، اراده رو ازم میگیره، زبونم میکنه، بدبختم میکنه، توان رو میگیره، میگه چجوریه طرف 5 سال نماز شبش ترک نشده، من نمیتونم، این مال اونه. پروردگارا گناهانی که امید منو میکشه، انگیزه هامو داغم میکنه، به احترام امام هادی اونا رو بر من ببر. الهی بالحسن ابن علی بالحسن ابن علی. گناهانی که فرمودن اگه آدم اون گناهانو مرتکب بشه، شیطان با آدم طمع میکنه، بر آدم نقشه میکشه، بالاخره هم آدمو زمین میزنه، یعنی گناهانی که اعتبار آدمو میبره. پروردگارا اون گناهان دارن برام نقشه میکشن، به احترام ابا محمد حسن عسکری اونها رو بر من ببخش. الهی بالحجت بالحجت پروردگارا به احترام مهدی و قرآن به همه ما توفیق کسب رضایت اون حضرت و توفیق تلاش در راهش در لحظه به لحظه شبان روز عمرمون تا روز اجل عنایت بفرما. حالا همه با هم از ته دل، تمام ته دل، ذکر مبارک یا ارحم الراحمین که خیلی عجیبه، خیلی، من قول به شما میدم که عجیبه، 10 بار و تمام. یا ارحم الراحمین، همه زن و مرد،
اللهم صل على محمد و آل محمد. اللهم انا نسألك یا الله، ده بار یا الله، محال بی تأثیر باشه، محال، یا الله، محال بی تأثیر باشه. یا الله یا رحمان و یا رحیم، یا مغلب القلوب ثبت قلوبنا على دینک و کفنا یا قاضی الحاجات و یا کافی المهمات انک علی کل شیء قدیر. پروردگارا با فضل و رحمتت ظهور اون حضرت برسان، پروردگارا با فضل و رحمتت اون حضرت رو از ما راضی بفرما. پروردگارا با فضل و رحمتت توفیق تلاش در راهش، توفیق کسب رضایتش، توفیق تشرف محضر مبارکش، توفیق سربازیش در همه عمر به ما عنایت بفرما. پروردگارا با فضل و رحمتت اونایی که به ما گفتن التماس دعا حوایجشون برآورده بفرما. پروردگارا با فضل و رحمتت اونایی که گفتن برای مریضاشون دعا بشه و مرضای مد نظر این جمع لباس عافیت بپوشان. پروردگارا با فضل و رحمتت ما و والدینمون، خانواده و فرزندانمون، این جمع، همه دوستان اهل البیت، رهبر معظم انقلاب، مسئولین خدمتگزار، همه رو مشمول دعای خیر امام زمان قرار بده. پروردگارا ثواب و لطف و فضیلت از این جلسه و جلسات به روح همه دوستان اهل البیت که دنیا رفتن، عزیزان ما که در این شهر دنیا رفتن، عزیزی که باسم قرآن ناله میزد بر امیر المومنین مرحوم حاج عباس سبتی، بدیعی ذاکران عزیز که ما اسمشون رو نمیدونیم، اموات این جمع، اموات از اهل ولایت امیر المومنین، مردان و زنان اهل ولایت این شهر دوستان در دنیا رفتن، همه رو مستفیض به فیض علی و عنایت او و برکت او و شفاعت او بفرما. بردگارا فضل و رحمتت، با فضل و رحمتت همه کسانی که در بنیان مهدیه نقش داشتن و همشون اجر عنایت بفرما. رایج ویژه احوالی امشب این جلسه و احوالی همه جلسات امشب خود به این مملکت در این شهر و در کل عالم برآورده بفرما.